من شرارم. عاشق گوش دادن و تعریف کردن قصه هایی که شاید پشت یه پنجره کوچیک قایم شدن. هر پنجره یه قصه است، یه اتفاق، یه زندگی. اینم قصه امشبمون. سلام دوستان خوب، یاران خوب پادکست، همراهان خوبم. امروز خیلی حال خوبی داشتم چون داشتم تو دنیای بچگی سیر می‌کردم. همون دوران خوش، اون فصل بی تکلفی. اون روزا خورشید طلوع می‌کرد که فقط ما بیدار شیم بریم بازی کنیم، یه دمپایی پا کنیم و بدویم میون کوچه. غم و غصه‌مون چی بود؟ این که مثلا تو یارکشی تو گروه ناجور افتادیم، گروه بچه‌هایی که خیلی عرضه ندارن، زور ندارن، خوب نمیدونن. دردمون چی بود؟ زخم روزانو. دعواش چی بود؟ یه بوسه. دنیا چقدر بود؟ اندازه حیات خونمون، با اون درخت خرمالو، با صدای گنجشکا، اون دوچرخه‌ای که پایین منتظر بود که من بدوم برم سراغش. یادش بخیر. عدس پلوی مامان، وای چه تعدیگی داشت. باورتون میشه تا حالا هزار بار سعی کردم اون تعدیگو در بیارم، نتونستم. آخه مزه‌اش از قدیم برام مونده. با هیچ چیزی هم قابل قیاس نیست. کاش میشد تو همون دوران بمونیم. اون روزایی که اگه دروغ میگفتیم، اگه مورچه‌ای رو له میکردیم، میرفتیم جهنم. حالا بمب رو سر هم میریزیم، ککمون هم نمیگزه. یادش بخیر. تنگ دلم واسه کوچمون، بچه محله ها خونمون، واسه وسطی و قای موشک تو زنگای تفریح مدرسمون. تنگ دلم واسه مهمونیا، زخم تنم بد شیطونیا، ذوق شکستن قولک پول، نصف جهان و بریونیاش. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقع این تلقین و کاش میشد. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقع این تلقین و کاش میشد. یادش بخیر چقدر قهر و دعواهامون بود کوتاه، یه تار سفیدم نمیدیدم حتی تو موهام. یادش بخیر چقدر بی خیال بودیم اون روزا، فکر نمیکردم از خونمون بیایم این دور دورا. حیف چقدر قلبمون تنها مونده، ریشم و دردا سوزونده، شدم از این برمونده از اون برونده. حیف چقدر قلبمون تنها مونده، ریشم و دردا سوزونده، شدم از این برمونده از اون برونده. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم و کاش میشد واقع این تلقین و کاش میشد. کاش میشد برگردیم قدیم و کاش میشد در رفت از تقویم
دیگر وقت رفتن بود و بهترین گزینه طبقه پایین خانه آنها بود. پس با آنجا نقل مکان کردیم و صفحه‌ای جدید از زندگی را ورق زدیم. خانه‌ای نمور بدون هیچ آثاری از زندگی متمدنانه. یک مبل رنگ‌رو رفته که پیراهنی کهنه برای حفظ آخرین پرس‌های مانده بر پارچه نیمدار رنگ‌رو رفته‌اش به تن داشت. میزی زمخت با پایه‌های آهنی به عنوان میز پذیرایی آن میان جا خوش کرده بود. در انتهای این سالن کمد دیواری که درش به خوبی بسته نمیشد. انگار به هر کس که وارد این خانه میشد دهان کجی میکرد. بعد پنجره که تنها نقطه قوت خانه بود، چرا که نور را به خانه میهمان میکرد. لبخند بیرمقی به تو میزد. گویا از پرده بیقواره و رنگ‌رو رفته‌ای که حجابش بود شرمگین و خجالت زده مینمود. اما باز نور را از اهالی خانه دریغ نمیکرد. همانطور که سر میچرخاندی در فضایی روبروی آن مبل قدیمی و از دور خارج شده بخت برگشته پشته‌ای از کتاب‌های روی هم چیده شده می‌دیدی و این سیاحت به میز ناهارخوری قدیمی و صندلی‌هایش که به پیشخوان آشپزخانه چسبیده بود خاتمه می‌یافت. در آشپزخانه میز کنسول پوسیده‌ای وزن یک اجاق قدیمی را تحمل می‌کرد. آدمی به یاد دکان‌های قدیمی سمساری می‌افتاد. منتها عباس اینها را به صفا و صمیمیت تعبیر می‌کرد. وسایلی نظیر یک پلوپز کوچک، چند قابلمه، چایساز و وسایلی که مربوط به یک زندگی روزمره را خریدم. حتی جایی برای قرار دادن وسایل شستشوی ظروف از قبیل سیم ظرفشویی، قابلمه و ظروف پذیرایی و فلان و فلان و فلان. با جنگ و دعوا راضی شد که روکش کهنه را برداریم، اما بر سر سایر قوانین حتی یک قدم هم عقب ننشست. اول از اینکه رفت و آمد در این خانه قانون و مقرراتی داشت که باید 0 تا 100 را بدون هیچ چون و چرایی انجام میدادیم. ورود دوست و آشنا به این خانه ممنوع بود، چون نمیدانستیم اصول نظافت را تا چه حد رعایت می‌کنند و اگر می‌آمدند باید تمام وسایل خانه با مواد شوینده و بسیار قوی گندزدایی و شستشو می‌شد. بنابراین دوستی من با خاتین و زهره به پایان خود می‌رسید. در ضمن هیچ حیوانی مثلا گربه حق عبور از حیاط خانه را هم نداشت. برای پیشگیری روزانه 2 بار صبح و شب به تمام گوشه و کنار خانه سم پاشیده میشد. در آن واحد فقط 1 نفر میتوانست در آشپزخانه باشد، چون آنجا فقط 1 جفت دمپایی بود و ورود بدون دمپایی در حد برگشتن از دین تلقی میشد و حکم مرگ بر خاطی روا بود. البته اصلاً قرار نبود دمپایی دیگری هم اضافه شود. شبها حتماً باید 1 چراغ روشن میماند که واقعاً مزاحم خواب بود. بعد از رفتن به سرویس بهداشتی و حمام حتما 1 دور هم دستهایش را در آشپزخانه می شست. شکر خدا این شامل من نمی شد و مختص خودش بود. اصلا از حوله استفاده نمی کرد و آبریزان وسط سالن می ایستاد تا خشک شود. معتقد بود پوست ظریفی دارد که با حوله آزرده می شود. به همین علت هم هیچگاه از ساعت، حلقه و عینک آفتابی استفاده نمی کرد. کیسه و بسته های مانده از خرید را دور نمی انداخت و در جای از خانه انبار می کرد. به من اعلام کرد که حالا خانه از اوست. باید خورد و خوراک و بقیه چیزها از جیب من باشد. پول از هر چیزی برای او عزیزتر بود. وقتی خانه مادرم بودیم هم جا از من بود و هم خورد و خوراک. آن موقع یادش نبود که هر کس باید سهم خود را در زندگی بدهد. هیچ تابلو و حتی 1 ساعت هم به دیوار دیده نمی شد. برای پوشیدن دمپایی که تا طبقه بالا برود و به پدر و مادرش سر بزند حتما جوراب به پا می کرد. پاچه پیژامه را هم تا می زد. برای رفتن به سرویس بهداشتی کلاً لباسش را در می آورد و برهنه به توالت می رفت. حتی لقمه ای از غذا را دور نمی ریخت و در فرصت دیگری حتی اگر آن لقمه فاسد هم شده بود آن را می خورد. کلاً به تاریخ مصرف کالا توجهی نداشت تا جایی که آن کالا تمام شود از آن استفاده می کرد. یک روز وقتی داشتم از بیرون وارد خانه می شدم بی هوا پایم به کنار چارچوب در خورد و بعد پایم را داخل گذاشتم. از کوره در رفت، وحشیانه تنوره دیو کشید و گفت
به عمد این کار را کردی تا من را ناراحت کنی. بلافاصله سطل و اسفنج و پارچه‌هایش را با چند مدل محلول تمیز کننده آورد و به من گفت دیگر قدمی بر ندارم تا او این کثافت‌ها را جمع کند. یک لنگ پا ایستادم و به خودم بد و بیراه می‌گفتم که به هر خفتی تن داده‌ام برای اینکه کار بالا نگیرد با روشی که او دستور داد و شبیه به فیلم مأموریت ناممکن. مثلا پایم را از بین لیزرهای روشنی که فقط او میدید رد کردم و به بیرون خانه به شکلی که مستقیم پاهایم در کفش قرار بگیرد انجام شد و من از خانه خارج شدم. به سمت بازار محله حرکت کردم و سعی کردم به او حق بدهم که بخواهد با این روش زندگی کند، ولی اینکه من به عمد و از روی هوشیاری قوانینش را لگدمال کرده باشم، نه، این دیگر زیادی بود. برای دلجویی کمی شیرینی خریدم و یک ماده شوینده چند منظوره قوی هم خریدم تا دلش را به دست آورم. وقتی به خانه رسیدم گفت پایت را روی فرش جلوی در نگذار، هنوز خیس است. از روی آن بپر و مطمئن باش که حتی به گوشه از آن نخواهی خورد. خانه پر از سیب زمینی‌های پلاسیده، پیازهای ترشیده و متعفن بود. می‌دانستم تا اینها خورده نشود جنس جدید به خانه نخواهد آمد، حتی اگر پول آن را من داده باشم. به وسایل شخصیش اجازه دست زدن نداشتم. نه به سبب حرمت حریم خصوصی، نه، بلکه به جهت اینکه آلوده‌اش خواهم کرد. حالا روزها هم پر از کابوس بود. شب و روزهایی پر هراس و منزجر کننده. نه راه رفت برایم باقی مانده بود و نه راه برگشت. هر از گاهی هم سر و کله تیمور پیدا می شد و ادعا می کرد دلتنگ من است. وقتی پیامش را جواب نمی دادم تهدیدم می کرد. می گفت اگر شمارش را مسدود کنم یا هر اقدام دیگری برای اینکه او را از سر باز کنم، حتما هم به محل کارم و هم به محل کار برادرم خواهد رفت و مدارک دال بر هرزگی من را ارائه می نماید. مهم نبود که او مدرکی دارد یا ندارد. مدرکش مستند است یا غیر واقعی. فقط افتضاحی که به بار می آمد کافی بود تا برای همیشه انگشت نما شوم. باز حتی اگر بگویم خودم و آبرویم مهم نبود، ریسک کردن با حیثیت و خوشنامی برادرم جایز نبود. هر کاری عاقبتی دارد. گفتن اینکه اشتباه کردم کافی نیست. باید عقوبت را هم کشید. وگرنه عدالت معنایی ندارد. مجرم فقط با ابزار ندامت نمیتواند از مجازات رهایی یابد. اگر چنین باشد که سنگ روی سنگ بند نخواهد شد. شکسپیر در این مورد میگوید عدالت قابل تربیت نیست. هر کاری که انجام دهیم نتیجه آن را میبینیم و خطاهایی که از ما سر میزند تازیانه ای را به وجود می آورد که با آن مجازات می شویم. من فقط پیام‌های او را جواب نمی دادم. این تنها راه چاره‌ای بود که به ذهنم می رسید. روحم پاره پاره شده بود. اندک تمرکزی هم که داشتم از دست داده بودم. در محل کار مرتب اشتباه می کردم. زهره و خاتین اشتباهاتم را تا جایی که ممکن بود لاپوشی و اصلاح می کردن. با خشم تمام سر مشتریها فریاد میکشیدم و تفلک زهره چقدر باید ناز آنها را میکشید تا کار به شکایت از من نرسد. هر لحظه منتظر بودم تا تیمور عربده کشان وارد بانک شود و به قول خودش من را رسوا کند. اجازه رفتن به خانه را هم بدون حضور عباس نداشتم. او اصلا به من کلید نداده بود، در حالی که کلید خانه پدری من هنوز پر شالش بود. در خانه هم باید مراقب هر قدمی که برمی داشتم بودم تا خدشه‌ای به ساحت قلمرو پادشاهی او وارد نمی شد. روز به روز اوضاع بدتر و بدتر می شد. هرچه دارو و دمنوش آرامش بخش از پدر به یادگار آموخته بودم به کار بستم، اما افاقه نکرد. از هم پاشیده و کلافه دست به دامان مادر عباس شدم. آن زن نازنین و مهربان که جز لطف و محبت از زبانش سخنی بیرون نمی آمد، چون فیلسوفی تمام عیار به من گفت که اصلاً در امور زندگی ما دخالتی نخواهد کرد. شاید این حرف به حق و درست باشد، لیک سردی کلامش این تنها امید جوانه زده در دلم را هم خشکاند. کارتونک ناامیدی و حسرت در گوشه گوشه قلب شکسته و دردمندم تار تنیده بود و جا خوش کرده بود. تمام خشم و عصبانیت را در محل کار به نمایش می‌گذاشتم. آنجا خانه امن من شده بود و دوستانم مراقبم بودند. چند مدت بعد خاتین پیشنهاد کرد که به مرخصی بروم. منتها من قبول نکردم.
چرا که می‌دانستم این تهمانده باقی از من با این کار از هم خواهد پاشید. ولی دفعه بعد خاتین ابلاغ مرخصی را جلویم گذاشت. چند روزی در خانه با مطالعه خودم را سرگرم کردم، اما کافی نبود. کلافه بودم. اگر از خانه می‌خواستم خارج شوم، باید تا آمدن عباس منتظر می‌ماندم تا کسی باشد که در را به رویم بگشاید. من کلید خانه‌ای که در آن زندگی می‌کردم را نداشتم. شب بگو مگوی مفصلی داشتیم سر اینکه من کلید خواستم. او امتناع کرد و گفت که زنگ خانه طبقه مادرش را بزنم. با پرخاش گفتم یعنی به من اعتماد نداری که کلید خانه‌ای که با هم زندگی می‌کنیم به من بدهی؟ و این در حالی است که کلید خانه مادر من هنوز در بین کلیدهای توست. او در پاسخ گفت هر وقت که خانم این خانه شدی کلید هم خواهی داشت. گفتم پس من الان چه نقشی در این خانه دارم؟ با نیشخند گفت تو حتی در حد یک همخانه هم نیستی. کلیدم میخوای؟ بیش از این تحمل خفت و خواری را نداشتم. هم خرج خانه را میدادم چون به قول او پولی بابت اجاره از من نمی گرفت. هم تمام امور خانه را انجام میدادم چون او مرد بود و این کارها کار او نبود. و هم همیشه مشامم پر از بوی سم و وایتکس بود چون او هر شب به تمام گوشه و کنار خانه سم میپاشید. صابون مایع دستشویی با وایتکس مخلوط بود. مایع ظرفشویی با وایتکس مخلوط بود. اسپری پر از وایتکس غلیظ برای پاشتن به هر جایی که او فکر میکرد لازم است در دسترسش باشد. به سیم آخر زدم و ساک کوچکی از وسایلم را پیچیدم و به حالت قهر از خانه خارج شدم. هیچ تلاشی برای نگه داشتن من نکرد. فقط گفت اگر پایت را بیرون بگذاری حق برگشتن نداری. آن قسمت از وجودم که من را به این ذلت نشانده بود باز سست شد. اما کله‌ام آنقدر از شدت خشم فروخورده این چند روز داغ بود که به آن عنصر سرد وجودم بی‌محلی کردم و در را با شدت تمام به هم کوفتم و از خانه نکبتبار بیرون آمدم. بوی خوش خانه پدری. نمی‌توانستم با این ساک و این شرایط به خانه و پیش مادرم بروم. طاقت سرکوفت شنیدن نداشتم. آنقدر متزلزل بودم که اگر یک کلمه حقارتبار دیگر به طرفم پرتاب میشد حتما خودم را سر به نیست میکردم. این همه تنش در وجود من از کجا سرچشمه میگرفت؟ مسلماً همش تقصیر عباس نبود. این طغیان درونم حاصل جمع شدن پشت سدی از سرکوب بود. این را میدانستم اما چاره‌اش را نه. به یار غارم یعنی زهره زنگ زدم و گفتم حوصله مهمان داری؟ او مثل همیشه با صدای گرم و پرمحبتش من را به سوی خودش خواند. وقتی زهره در آستانه در من را با آن ساک دستی دید یکه خورد و بی‌معطلی گفت شکوفه جون اتفاق بدی افتاده؟ این کلام چون زغال گداخته زیر خاکستر آتش پنهان وجودم را شعله‌ور کرد. خود را در آغوش زهره انداختم و باریدم. زهره چون مادری دلسوز بی کلام و آرام من را به گرمی در بغلش فشرد. سرم را روی شانه‌اش تکیه دادم. ساکم را از دستم گرفت و من را به اتاقش برد. روی تختش نشاند و گونه‌ام را بوسید و برای آوردن نوشیدنی از اتاق خارج شد. در فضای این اتاق افسونی بود که آرامش را به آدمی هدیه می کرد. گویی آنچه از نیکی و خیر در ملکوت و زمین بود از این اتاق ساطع می شد. راز این آرامش در وجود ساکن نازنین این اتاق بود. او که یاد گرفته بود بی بهانه عشق بورزد. دندان توقع را از ریشه کنده بود. می بخشید بدون انتظار پاداش. مهر می پاشید و صبور بود. از همه مهمتر این که خودش برای خودش کافی بود. هرچه می طلبید در خود داشت و تکدیگری نمی کرد. وقتی با لیوان بزرگی که نوشیدنی خوشرنگی در آن موج می زد وارد اتاق شد، من به وضوح آمدن یک فرشته را می دیدم. لیوان را به دستم داد و گفت چه بلایی سر دوست خوبم اومده. حالا که بعد از آن فوران آتشفشان درونم از روزنه های چشمم کمی بر خود مسلط‌تر شده بودم، جرعه‌ای از آن آب حیات که به دستم داده بود سر کشیدم و به او گفتم با عباس دعوا کردم و از خونه خارج شدم. ریز خندید و گفت دختر تو که منو کشتی. از قدیم گفتن زن و شوهر دعوا کنن ابلهان باور کنن. و به خندیدنش و سگرمه زدن به من ادامه داد.
چقدر دنیای زهره پاک و ساده بود. شاید رمز آرامشش هم در همین سادگی باشد. زن و شوهری دعوا می‌کنند که حرف زدن با هم را بلد نیستند و هر عاقلی باید این را باور کند. اما قصه من و عباس از اشکال در مکالمه و نفهمیدن حرف هم و دلخوری پیشتر بود. هیچ کس از تعاملات بیمارگونه ما خبر نداشت. شاید حق داشتند یک دعوا را تا این حد سبک بشمارند. با نصیحت‌های زهره از افکار خود بیرون آمدم. زهره مثل هر فرد دیگری در این موقعیت سبدی پر از نصیحت آماده داشت و یکی بعد از دیگری را نسخه پیچی می‌کرد و به دستم می‌داد. این بخش از زهره را هیچ وقت دوست نداشتم. به همین دلیل هم او از تمام چند و چون اتفاقات خبر نداشت. این گونه مواقع خاتین فرد مناسب تری بود. لیک من تا حالا خانه آنها نرفته بودم و مهمتر از این که او متأهل بود و نمیشد با یک ساک با این شرایط به خانه او بروم. بنابراین از زهره خواستم که شب را آنجا بمانم و ماندم. صبح زهره با مادر و خواهرش صبحانه میخورد و به سر کار میرفت، ولی من بعد از کلی کلنجار رفتن با این دوست مهربانم موفق شدم که قبل از مراسم چاشت صبحگاهی از او جدا شوم. نمیخواستم یک دور دیگر تمام توصیه‌های زندگی زناشویی را از زبان مادرش بشنوم. از یک مغازه کیک و شیر خریدم و در پارک نشستم و خوردم. من در پارک تنها نبودم. کارتون خواب‌ها، ورزشکاران، رهگذران و گربه‌ها هم بودند. نیمروز که شد به مادر زنگ زدم و گفتم برای مدتی می‌خواهم به خانه برگردم. وحشت کرد و جیغ کوچکی کشید و به عادت همیشه که خبری بدی میشنید گفت یا امی لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. انگار روبرویم باشد. میدانستم و میدیدم که به رویش چنگ میزند و هر لحظه ممکن است پس بیفتد. پس سری گفتم که عباس چند روز مسافرت کاری داره. نگران نشو. من هم از قبل مرخصی داشتم. گفتم بیام پیش شما تا هم کمی مادر دختری وقت بگذرونیم. همین که منم تنها نباشم. صدای قورت دادن آب گلویش که نشانه راحتی خیالش بود را شنیدم و گفت که منتظر من است. اتاقم در خانه دست نخورده بود. چقدر دلم برای آن روزهای بیخبری، بگو مگوها با بهار، یواشکی خندیدن به لهجه مادر و فالگوش ایستادن پشت در اتاق امیر که با نامزدش تلفنی حرف میزد تنگ شده. شادی‌های کوچک که برای ساختن روزی پرخنده کافی بود. بهترین جای دنیا خانه پدر، خانه مادری است. خانه‌ای که در آن جز عشق چیز دیگری نیست. تا رسیدم وسایلم رو در اتاق گذاشتم و به حمام رفتم تا بتوانم به حال زار خود بگریم. اشک‌هایم با قطرات آب در هم می‌آمیخت و غلطان روی تنم به پایین می‌سرید. من چرا از دست دادم و چه به دست آوردم؟ من باختم. باختن یعنی از دست دادن دار و ندار و این بهترین توصیف حال من بود. خانه بوی گیاهان پدر را داشت. بویی که با عطر دستپخت مادر با تمام وجود به مشام می‌کشیدم. نمیخواستم این حال خوب را با هیچ چیزی خراب کنم. میخواستم برای لحظاتی فقط شکوفه این خانه باشم، همانطور که پدر من را میخواند. ولی دلهره رهایم نمیکرد و این بار دلهره روبرو شدن با امیر را داشتم. نمیشد از مادر خواست که به امیر چیزی از آمدن من نگوید. این کار دو بدی داشت. اول فکرش مشغول چرایی آن میشد. دوم اینکه تجربه نشان داده بود هر وقت به مادر بگویی که چیزی نگوید، اگر حتی از قبل تصمیم داشته که نگوید، حتما خواهد گفت. پس فقط منتظر رویداد مقرر بودم. همان بعد از ظهر به زیر زمین رفتم و عطر نباتات را به جان کشیدم. در این مدتی که من به خانه عباس رفته بودم، مادر به تنهایی کارهای پشتیبانی عطاری را انجام میداد. اما حالا من هم باز کنارش بودم، درست مثل قدیم‌ها. از زهره تماس گرفت و جویای حالم شد. وقتی فهمید خانه مادرم هستم، خواست که با خاتین به دیدنم بیاید. دلم نمیخواست، لیکن چاره ای نبود. فقط به او گفتم که مادرم از جریان دعوا بیخبر است. برای میهمانانم دمنوش آماده کردم. مادر برای اینکه ما تنها باشیم به اتاق خودش رفت. وقتی از این در و آن در حرف زدیم، صدای زنگ خانه بلند شد.
امیر بود که برای دیدن مادر آمده بود. بهترین وقت ممکن در حضور دوستانم او را دیدم. مثل یک ملاقات معمولی، اما کمی گرمتر. به هر حال امیر برادرم بود. بدون هیچ توضیحی من را پذیرفت و بخشید. حالا باز من بین کسانی بودم که بدون شرط دوستم داشتند. خاتین خواست که مرخصیم را تمدید کنم و من هم استقبال کردم. خسته تر از آن بودم که با مرخصی رفتن مخالفت کنم. تنها توصیه خاتین این بود که طولانی شدن قهر بدترین اتفاق در زندگی مشترک است و بدتر از آن ترک خانه و کاشانه. حق با او بود، اما من نه زندگی مشترک و نه کاشانه ای داشتم. من ساعتهای بیشتری را در عطاری می‌گذراندم. مراجعین را معاینه و دارو می‌دادم. به کتاب پدر مراجعه می‌کردم و گاهی هم که لازم بود به سراغ داروهای ممنوعه می‌رفتم. مثلا کمی جاندارو به عنوان مسکن به عصاره اضافه می‌نمودم. کم کم به این نتیجه می‌رسیدم که خود را از بانک بازخرید کنم و کاملا وقتم را صرف این پیشه نمایم. از عباس هیچ خبری نبود. از تیمور و پیام‌های گاهگاهی او هم خبری نبود. من هم هنوز به لطف نفرت درونم دلتنگ نشده بودم. هنوز وجودم از خشم و نفرت نسبت به عباس لبالب پر بود. گویی این حس انزجار من را قوی تر کرده بود. احساس دلتنگی در هیچ گوشه‌ای از قلبم نداشتم و فکر می‌کردم که اوضاع رو به بهبودی است. اگه حالا داری به یه پنجره نگاه میکنی و حس میکنی یه قصه داره توش زمزمه میشه، پس درست اومدی. این پادکست توه.